خب قسمت سوم مربوط به قسمت دیلی یا تکراره. خب ببینیم این دیلی چیه. یه دیلی فروتی دیلی اضافه میکنیم به اسلات 2. خب این چیزیه که تکرار میده به صدامون. یه نوتی که وقتی میزنیم یه نوت زدم ولی میبینید که چند تا نوت شنیدی بعدش تکرارش. خب معمولا تو دیلی 2 چند تا پریست داره که زیاد جالب نیست، ولی آخریه تنظیم دستی میتونید بکنید. مثلا بیارین اینجاها 1/4 بیت براتون تکرار میزنه، بیارین اینجا 1/2 بیت، بیارین اینجا 3/4 بیت، بیان اینجا 1 بیت. هر 1 بیت یه تکرار داره. خب معمولا 1/4 بیت رو برای استفاده میکنیم. این هم صدای دیلیمونه که الان صفرش کردیم نمیاد، صدای تکرارامونه. مثلا زیادش کنیم صداش خیلی زیاده. تنظیمش باید بکنید دستی. خب پینگ پونگ اینجا نوشته. پینگ پونگی، صدای پینگ پونگی یعنی یکی از چپ میزنه یکی راست میزنه تو دیلی. یه چپ یه راست، یه چپ یه راست. اینورت یعنی مستقیم. نورمال هم که نورمالشه دیگه، به همون تقریبا مثل مستقیمه. معمولا پینگ پونگی انتخاب میکنم. این هم صدای ورودی مونه. صفرش کنیم کلا نمیاد، فقط دیلیمون میاد. این هم باید تنظیم کنیم، ریستش میکنیم. صدای دیلیمون رو زیاد کنیم. بیایم به کریستالمون هم دیلی بدیم. خب میایم آخریه تنظیم دستی انجام میدیم. به این شکل در میاد. خب یه پد میخوام من اضافه کنم. انتخاب میکنیم. صداش هم کم میکنیم. به اسنیرمون هم بعضی جا میتونیم دیلی بدیم.
سر خودم مثلا میتونیم بده. من الان بهتون میگم چجوریه. من دیلی اینو خاموش میکنم. خب یا اولیش میتونید زیاد کنید، دومیش کم. از کم به زیاد میچینین، دستی میشه این دیلیو. اینجوری تمیزتر در میاد کارتون. اینو دستی چیدین دیگه، دیلیشو حالا پاک میکنیم با دیلی خودش میشنویم. مفهوم دیلی و تکرار همین بود دیگه، چیز سختی نیست. برای این قسمت کافیه. یا علی.